خب دوستای عزیز، در اخیر برنامه است با خود خانم حیدربیگ همراه داریم. میشه خانم حیدربیگ شما خود را همراه دوستای ما معرفی کنید؟ ما حیدربیگ هستیم، یک از اعضای شهدای اولین قربانیان در برنامه دادخواهی شرکت کنیم. متاسفانه اتفاقات ناخوشی که در افغانستان میافته و ناحقی ها فقر و فقرای فقیری که در افغانستان زیاد شده، ما شما مجبورن گرده هم میاییم و بخاطر دادخواهی ها. خب خانم حیدربیگ، چنانچه که شما شاهد بودین این شب متاسفانه کسیم حضور نونی حالا خیلی کم بود. بسیار چند نفر خلاصه هم اولادهای خورده بود که من خود این واقعا کس همراه اولادهای خوب فارسی صحبت منم و درس‌های آنلاین فارسی و در مکتب هم رایینم و در خانم فارسی صحبت منیم. متاسفانه اونا هنوز کسته در فرهنگ از ما، کلتور از ما اونا کسته کنکش نیسته و این رقم برنامه کسته بخش نسل نوی ما به اصطلاح کس خیلی لازمی و الزامی است که باید همچون برنامه وجود داشته باشد که متاسفانه کس ما یک خواهش از کسایی که همین برنامه فرهنگی رو برگزار مونه در آینده یک پروگرامی بخش نونی حالا مد نظر بگیره و از پدر مادرای عزیز شهر ساکن ملبورن من خواهش منم خلاصه کس در همچون برنامه‌ای که بخش نسل آینده ما خیلی مهم است باید اولادهای خوبی را شرکت کنه که خیلی خوب است. میخوایم خانم زهرا حیدربیگ، چون شما در بین جامعه هستین، از درد دل جامعه ما خبر هستین، آیا نظر شما خانم حیدربیگ در این باره درباره نسل نو چی است؟ بله، ما با شما موافق هستیم آقای مفتی. نسل جوان ما، اولادای ما، فرزندای ما باید همچنان دادخواهی‌ها ادامه بده. شاید نسل ما، نسل بعدی هستیم نتونیم حرف و حدیث و یعنی دادخواهی‌های خود را در گوش دولت استرالیا برسانیم، ولی که نسل آینده ما و شما احتمال زیاد میتونن که همین راه ما و شما را ادامه بدن و یک صدای خوبی برای مردم افغانستان باشن، برای شورای شهر داخل دندان و شورای شهر محلی و فدرال پارلمان حتی باید نسل جوان ما و شما ادامه دار باشه و ما را ادامه بدن. خوشحال شدیم مثلا شما انشاءالله بیننده‌های شما را که خواهشمند هستیم همچنان شما را حمایت کنند و بیننده چانل خوب شما باشن انشاءالله. تشکر خانم حیدر، سلامت. تشکر. Constructive and do away with traditional way of doing things. We told that we've got Mr. Mukhtar Mudabbir online with us and Ms. Shukriya Alizada. They've just joined via Zoom. Mr. Mukhtar Mudabbir is the founder of Kaj Educational Centre in west of Kabul. His younger sister, Banin, was also killed during the attack last year. Mukhtar had to flee Afghanistan due to safety and security concerns and now resides in Germany. He will be joined by one of the students who survived the attack last year, Shukriya Alizada, and they will be sharing some of their messages and their expectations with the rest of us here tonight. While we get them set up, I did want to quickly bring your attention to the pine tree up on the stage. Some of you might be wondering why we have that. That pine tree is Kaj tree. So the educational centre is named after the Kaj tree. And the significance for that is that it signifies immortality and eternal life because it retains the leaves throughout winter. It's a symbol of peace and the nature of the Hezare people, and therefore very, very important for us to remember as we listen to the words of Mr. Mukhtar Mudabbir and Shukriya Alizada. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الصديقين.
دوستای عزیز، برادرای عزیز، هموطنان و قومی گرامی، حادثه کاش تأثیرات بسیار عمیق و منفی را بر روحیه ارزگان محبوب ما بالخصوص خانواده شهدا و زخمیان گذاشت که متاسفانه همه در بسیار تأثیر و بیش از حد موجود ساخته بود. اما تلاش شما بالخصوص قومایی که در استرالیا قرار دارند، هموطنانی که در استرالیا قرار دارند، بعد از حادثه روحی و دوباره وجود استرالیا ساخت و اونها را امیدوار کرد به قانون ملی بهترتر. تلاش شما در تمام راستا علل خصوص در بخش مشترک ساخت هزاره جنسان تظاهرات‌های ناخودکار و همچنان کمک‌های مادی بسیار فراوانی که برای قوم شهدا و زخمیان صورت گرفت واقعا مثلا بسیار تأثیرات مثبت و خوب برای قوم شهدا و زخمیانش. دوم، خواستی که امروز فامیل شهدا و زخمیان از تمام قوم‌ها و هموطنان ما دارند، بالخصوص قوم‌ها و هموطنان ما که در استرالیا تشریف دارند، خواستشان این است که این شهدا گمراه نشود و اینا یاد و خاطره‌هاشون زیاد ما نرود. به این خاطر اینا انتظار دارند که باید از این شهدا ادامه داشته باشند و راه منطقی و صحیحی بسیار ما می‌خوانیم یک گام عملی یا اولین گام را برداریم. این است که سالانه ما حداقل اگر 100 نفر یا اگر قوانین ما بیشتر از این باشد 200 نفر از دانش‌آموزایی که فعلا از درس خوانده بالخصوص دخترایی که در افغانستان از درس محروم هستند، اونا را شما بتوانید تحت حمایت خویش قرار بدید. مطمئن باشید ما باید از 100 تا 200 نفر حتما سالانه بیش از 50 نفر در پانتون‌های اروپایی، آمریکایی و خارجی، حتی در استرالیا و یا آسیایی کشورهای مهم که هستند را پیدا خواهد کرد. خواستشان این است که شما در دست خودتان و تحت نظارت خود شما یک کمیته اگر تشکیل داشته و سالانه از 100 نفر اگر بیشتر از توانایی داشته باشی و کمتر از مشکل ندارد به اینا بودیم همین شهدای کاش یک گروهی تشکیل شود که ما تحت حمایت قرار بگیرد و تحت نظارت خود شما و همکاری که ما با شما بتوانیم انجام بدیم نخبه‌ها را از طریق رقابت آزاد همونایی ظرفیت استعداد و تلاش و روان رو به شما معرفی می‌کنیم و ما را تحت حمایت قرار بدیم. مطمئن باشید دستاورد بسیار خوبی برای شما و همکاران شما خواهد. السلام علیکم و رحمة الله وبرکاته. سلام عزیزان که سلام میشنوند من که بازنده از سیاست کنیم بلکه بازنده از قدیون هاست و امروز ایوان دیدوش جمعه لابد پیدا کردن خاطر زندگی داشتن یاد شماره زندگی باشد. یک سال در روز 30 سپتامبر تعداد زیادی از مردم افغانستان استفاده
مفهومی بزرگی به زندان وجود سالم و اعلام عدالت مسئولات از همه شما عزیزان که در استرالیا و یا در مشرقان دنیا توانایی تأسیس کنید و هر مقطع تأثیری که دوست داشته باشید مسائلش مراتب نشود و من در راه دوستان شدید شد در راه دانش دیگر تمام و همچنین میکنه و اینکه تمام دیگر از اینکه ما در راستا شدیم هر روز معلوم است که اون زمانش یه که با ما متحد باشه و اینکه از سالگرد حمایت کنیم و تأسیس کنیم و پیشرفت کنیم. ما اگر از طریق علم و دانش نداریم که جلوی این کارا رو بگیریم و مردم خود از خلاقیت نشون بدیم با هیچ راه دیگه‌ای نمیتونیم موفق شویم. جهان سپاس آقای مدبر و شکریه جان از سخنانتان، از همتتان، از جرأتتان و مطمئنم که همگی در اتاقی که فعلا هستیم 100% همراه شما ایستاده و متحد همراه شما در این سفر همراهتان همکاری میکنیم و هیچ وقت شاید نمانیم که مظلومینی که در حادثه کاج ما از دست دادیم اونا را فراموش کنیم و کوشش کنیم که همون جنایتی که در کاج صورت گرفته دیگر صورت نگیره. آقای مختار مدبر یکی از مؤسسین مرکز آموزشی کاج بودن، فعلا در جرمنی زندگی میکنن. خواهرش ملبورن در حادثه کاج شهید شد و خانم شکریه علیزاده یکی از شاگردان، یکی از بازماندگان حادثه کاج است که امروز وقت خود بر ما داده تا بتونه با من را صحبت داشته باشه و یک پیامی برسانه. امیدوارم که پیامشان به جا شیشته باشه. In reference to what we have just heard, and for those who may be sitting at the back and haven't noticed it yet, we do have one of the notebooks of one of the students from the Kaj attack here at the front as on display. It's part of a collection of artifacts from the Kaj attack that some very brave people put their lives at risk and collected, and they're now being preserved here in Australia. And we've got Aray with us here today as well, who has been instrumental in archiving those artifacts, because these statistics, these numbers, these attacks have humans attached to them. The world has become too desensitized to the plight of Hazaras, and we have to reinvigorate that passion and compassion and make sure that Hazara lives are valued equally, just like any other lives lost around the world. So I do encourage you to have a look and reflect on the pledge that you may have made with yourself earlier. We'll move to our panel discussion now. We've got Professor William Merley with us here today, Dr. Farkhanda Akbari and Azadejan Raz Muhammad, who will be joining us for a panel discussion. We will have some questions that we've already prepared that we'll put forward to them, but then towards the end of the conversations we'll also have time for the audience to engage in that and ask any questions that you may want to. I'll briefly introduce each of the panelists and I'll ask them to come and take a seat to my right here, and we'll start the conversation as soon as we can. فعلا میریم طرف گفتگوی میزگیر یا پنل دیسکشن. برنامه امشب همراه خود ما فعلا پروفسور ویلیام میلی را اینجا داریم. شاید نام بسیار آشنا برای همه شما باشه. دکتر فرخنده جان اکبری و آزاده جان راز محمد همراه اونا در این پنل
چند سوالات ما پیش از پیش آماده کردیم که بر اساسشان پرسان میکنیم و بعد از اینکه سخنان خلاص شد شما به حیث اعضای اودینس میتونین ازشان کدام سوالی که داشته باشین ازشان پرسان کنین. Okay. Well, Emeritus Professor William Maley has served as Professor of Diplomacy at the Australian National University for over 2 decades and was Foundation Director of the Asia Pacific College of Diplomacy from 2003 to 2014. He's a barrister of the High Court of Australia, Vice President of the Refugee Council of Australia and a member of the Australian Committee of the Council for Security Cooperation in the Asia Pacific. He has studied Afghanistan and its political affairs extensively, probably the most knowledgeable expert we have in Australia, and we're incredibly grateful for his contributions to the broader knowledge that has been built on Afghanistan, but also for his presence here and with us tonight, driving all the way from Canberra to be here with us. Dr. Farkhunda Akbari is a postdoctoral research fellow at Monash University, where she conducts research on inclusive peace, diplomatic actors, feminist foreign policy, and the women, peace and security agenda. She has recently published research papers, book chapters, and journal articles focusing on Taliban's gender apartheid regime in Afghanistan. She completed her PhD in diplomatic studies at the Australian National University, with her thesis examining the required characteristics for non-state armed actors to engage meaningfully in diplomacy for the purpose of peace settlements. Azada Raz Mohammed is a PhD candidate at the Melbourne Law School. Her doctoral research investigates the case for the inclusion of an international crime of terrorism in the Rome Statute of the International Criminal Court. She holds a Master's of Law in International Humanitarian Law and Human Rights from University of Essex and a second Master's in International Criminal Law as a Fulbright scholar from Ohio University. She has worked on humanitarian and human rights related projects in close collaboration with Afghanistan's Independent Human Rights Commission and Ministry of Justice. Alongside all of that, she has also worked as Director of Legal Affairs at the Administrative Office of the Afghan President and as an adjunct lecturer of law at the American University of Afghanistan. I invite them, each of our panelists, to the stage. Please give them a round of applause.